خب در این قسمت گفتگویی خواهیم داشت با خانم مهدیه گلو، فعال سیاسی. درود میفرستم به شما خانم مهدیه گلو، خوش آمدید به برنامه دنیا سرای من است. سلام، منم سلام عرض میکنم خدمت شما و همه شنوندگان عزیز. خب امیدوارم که خوب باشید و اوضاع و احوال رو به راه باشه براتون و از پاییز سوئد هم لذت ببرید. زنده باشید. ممنون. مرسی. اولین پاییز سوئد هست که من تجربه میکنم و مثل همه تجربه های جدید از کشفیات جدیده. بله، امیدوارم که به حال روز به روز اوضاع احوال بهتر باشه، در سوئد هم خوب باشید و کارهایتون به خوبی پیش بره. خانم گلو، در این چند روزهای اخیر فیلم هایی رو ما در شبکه‌های اجتماعی دیدیم که به واقع خیلی دردناک و آزاردهنده بود و همه از ایران بود به هر حال و بازتاب گسترده هم این فیلم ها و کلیپ ها در رسانه های اجتماعی داشتن و بحث ها و واکنش های مختلفی هم متعاقب این وقایع دردناک و آزاردهنده که فیلم شما دیدیم انجام شد. یکیش حادثه تلخ و آزاردهنده ضرب و شتم دختر آبادانی بود که خیلی واقعا همه رو شوکه کرد، بیشتر از این جهت که خود زنان بر علیه زنان بودند و این خشونت توسط زنان صورت گرفته بود و اینکه حضور مأمور حراستی بود که به خودش اجازه داده بود جلوی همون جمع به آزار جنسی این دختر بپردازه و مردمی که اونجا بودن هم هیچ مداخله‌ای نداشتن و سکوتشون خیلی معنادار بود که چرا این سکوت رو داشتن و هیچ مداخله‌ای نکردن و تنها فیلم می‌گرفتن و شاید هم به نوعی همراهی می‌کردن. شما نظرتون در باره این وقایع چگونه هستش؟ چرا همچین چیزی باید رخ بده، این خشونت بسیار گسترده؟ اصلا خدمتتون که شما به یکی از این ویدیوهای اخیر اشاره کردید، ولی قبلتر از اون من فکر میکنم توی همین مجموعه و صحبتهایی که میخوایم بکنیم که در واقع بحث ترویج خشونت در جامعه ایران رو میتونیم بگیم که میتونه عنوان این گفتگو باشه، چه در مورد زنان چه به طور در واقع عام بحث خشونت و افزایش خشونت در جامعه ایران، میتونیم بریم قبلترش و در طی همین 20 روز اخیر نگاه کنیم به نمایش و شکنجه در ملأ عام متهمین در خیابان جمهوری و همینطور که شما فرمودید بحث ضرب و شتم دختر آبادان و بعد از اون مهرداد سپهری که در مقابل چشم دیگران مورد ضرب و شتم قرار میگیره و متاسفانه در نهایت کشته میشه. صحبت‌های شما 3 حوزه رو در بر میگیره. مأمور حراست که میشه نماینده حکومت، بحث زنان علیه زنان که میتونیم بریم سراغ بحث آموزش و بحث اساساً برابری زنان و باور زنان به توانایی هاشون و سکوت مردم که گاهی سکوت مردم هست و گاهی در ویدئویی که متاسفانه مهرداد سپهری در حال کتک خوردن هستش میبینیم که صدای خنده مردم و حتی تهییج مردمه. هر ستای این مسائل رو میشه در زیر مجموعه قوانینی که ترویج خشونت میکنن در جمهوری اسلامی و عرف در نظر گرفت. در جامعه ایران خشونت به طور سیستماتیک در حال ترویج هستش. نه قوانینی ما داریم که مانع خشونت بشه و نه تنها قوانینی که مانع خشونت بشه نداریم، بلکه حتی قوانینی داریم که از بعضی از اشکال خشونت علیه زنان و بعضی از اشکال خشونت میبینیم که دفاع میکنه. یعنی بعد از اینکه متهمین در خیابان گردانده میشن و شکنجه در ملأ عام صورت میگیره، شما میبینید که هم رئیسی و هم رئیس نیروی انتظامی میان و دفاع میکنن از همچین برخوردی و میگن که باید همچین اتفاقی بیفته برای اینکه در واقع شاید درس عبرتی بشه برای دیگران. این بحث قوانین هستش. در کنار این متاسفانه این قوانین دامن میزنه به باورها، عرف و سنت‌های غلطی که ترویج خشونت رو ایجاد میکنن. مأمور حراست در این ویدیو و در ویدیویی که مربوط به در واقع
نشون دادن شکنجه متهمین در خیابون هستش و یا ویدئویی که مربوط به مهرداد سپهری هست، مأمور حراست، مأمور نیروی انتظامی نماینده حکومتی هستند که میدونن که قرار نیست پاسخگو باشن. هیچ جای قرار نیستش که اینها رو وادار به پاسخگویی بکنن، از صدر تا ذیل مسئولین، از مأمور حراست که میتونه یکی از کوچکترین و پایینی ترین مسئولین حکومتی باشه تا بالاترین درجات مسئولین حکومتی، باور به این ندارن که قرار پاسخگو باشن در برابر رفتاری که انجام میدن و این باعث میشه که روز به روز این خشونت سیستماتیک افزایش پیدا کنه در جامعه ایران. شما در جامعه ای که مردم میبینن که حاکمیت و حکومت اون جامعه در حال ترویج خشونت، نمیتونید از مردم انتظار داشته باشید که سکوت نکنن یا نخندن، به خاطر اینکه اون حکومتی که مسئول آموزش شهروندا هستش، اون حکومتی که باید آموزش بده به شهروندا که حقوق بشر چه معنی داره، حقوق زنان چه معنی داره و شکنجه به چه معنا تعریف میشه. به خاطر همین من فکر میکنم که اگر بخوایم سکوت مردم و یا خنده های مردم رو در واقع سمبل این در نظر بگیریم که مردم ایران حمایت میکنن از خشونت، یک جوری ما مسئولیت رو از بار حکومت برداشتیم. من فکر میکنم که پیکان اصلی باید به سمت حکومتی باشه که در مدارسش، در پایه‌های ابتدایی، در کتاب‌های آموزشی، اگر میخواد حرف جیم رو آموزش بده میگه جیم مثل جنگ، اگر میخواد حرف سین رو آموزش بده میگه سین مثل سرباز و از همون کودکی این آموزش خشونت سیستماتیک در جامعه ایران داره شکل میگیره و متاسفانه به دلیل نبودن رسانه‌های آزاد، اینکه فعالین حقوق بشر و فعالین مدنی، فعالین زنان بخوان صدای خودشون رو به جامعه برسونن و عنوان بکنن که اینها خشونت هست، خیلی کار سخت‌تری میشه و به مرور هم این کار داره سخت‌تر میشه، چون شما میبینید که حتی در فضای مجازی هم بسیاری از افرادی که در مورد این مسائل حرف میزنن متهم میشن که دارن برخلاف قوانین حرف میزنن. و اگر مثلا در نمونه مثل زنی که در آبادان کتک میخوره قوانین حمایتی وجود داشت، قطعا هر انسانی و هر شهروندی ترجیح میده از مجرای قانونی در ابتدا وارد بشه که کمترین آسیب رو خودش ببینه. اما در نبود قوانین حمایتی شما میبینید که فرد مجبوره که خودش وارد عمل بشه و بخواد حقش رو بگیره و در تمام این شرایط شما باز پیکان حمله رو باید به سمت جمهوری اسلامی بگیرید که داره با تصویب نکردن و بی‌توجهی به قوانینی که خشونت رو کاهش میده و در واقع با تبلیغ و ترویج خشونت جامعه رو، چه زنان و چه مردان رو میبره به سمت اینکه این خشونت به طور سیستماتیک افزایش پیدا کنه. چقدر مبارزه جامعه مدنی و فعالینی که در حوزه‌های مختلف حقوق زنان، برای حقوق شهروندی مبارزه کردن تاثیر داشته در جامعه و چند اندازه رسانه‌ها در این زمینه تونستن صدایی باشن و آیا در این بین حاکمیت جمهوری اسلامی هست که تونسته غالب بشه بر این جو؟ خب متاسفانه در ایران ما رسانه آزاد نداریم، چه رسانه هایی که مدیای بصری باشن مثل صدا و سیمای جمهوری اسلامی. قطعاً هم به لحاظ مالی، هم به لحاظ میزان، به لحاظ شبکه‌ای و به لحاظ دسترسی عامه مردم در ایران قابل مقایسه با توانایی جامعه مدنی که هیچ رسانه قانونی نداره و نهایتاً میتونه از سوشال مدیا استفاده بکنه، قابل مقایسه نیستن با هم دیگه. من فکر میکنم که گاهی هرچه که ما رشته میکنیم در سوشال مدیا و حرف میزنیم در مورد خشونت، در مورد اعدام، در مورد حقوق بشر، تلویزیون جمهوری اسلامی با یک برنامه‌ای که در تمام کشور پخش میشه میتونه هرچه که ما رشتیم رو پنبه بکنه و این کار رو به مراتب سخت‌تر میکنه. ولی خب خوشبختانه همه دارن تلاششون رو میکنن، هر کس هر چقدر که امکانش رو داره استفاده میکنه. رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور، نمونه مثل همین گفتگویی که ما الان داریم
انجام میدیم و سایر رسانه‌های فارسی زبان دارن تلاششون رو میکنن که در واقع تبیین بکنن اشکال خشونت رو، چه به لحاظ حکومتی و قانونی و چه به لحاظ عرف و سنت‌های غلطی که میتونه ترویج خشونت داشته باشه. اما در نهایت کار ساده‌ای نیست، به خاطر اینکه دسترسی همه مردم به این شبکه‌های فارسی زبان یا به این سوشال مدیا وجود نداره. بسیاری از اونها رسانه اصلیشون رسانه صدا و سیمای جمهوری اسلامی هستش که بیشترین دسترسی رو داره و در نهایت روی افکار عمومی اونها بیشتر میتونن تاثیر بذارن. اما به هر حال یک دهه اخیر به ویژه و در سالهای اخیر باز به طور خاص‌تر خب رسانه هایی که در فضای مجازی هستن تونستن تاثیراتی رو بذارن، گفتگوهایی رو مطرح بکنن، مضامین و در واقع عنوانهایی رو مطرح بکنن که تا حدودی هم تابو شکنی در مورد بسیاری از مسائل صورت میگیره، همین که به هر حال باعث افزایش آگاهی میشه. اما اون چیزی که ما نیاز داریم در جامعه برای اینکه تغییری بخواد در این باورها صورت بگیره، چیز شبیه سازمان‌های مردم نهاد، NGO ها و رسانه‌های آزاده که متاسفانه در جمهوری اسلامی به طور خاص و به طور کلی در حکومت‌های دیکتاتوری نمیشه از این استفاده کرد و همچین امکانی رو در اختیار جامعه مدنی نمیذارن این حکومت‌ها. ولی تاثیر خودش رو داشته. من ناامید نیستم. فکر می‌کنم که تا حدود زیادی به هر حال تلاشی که صورت گرفته نتایجی داشته، هرچند که این حرکت میتونه یک حرکت لاک پشتی باشه، ولی مداومت در این حرکت خیلی مهمتر از سرعتش هستش من فکر میکنم. و اینکه همه در مورد این مسئله حرف بزنیم. مثلا اگر که روز جهانی مبارزه با اعدام هستش و لغو اعدام هستش، میبینیم که هر کسی در هر شبکه فارسی زبانی، در هر رادیو تلویزیون فارسی زبانی، هر کس در هر در واقع شبکه اجتماعی که هستش در مورد لغو اعدام حرف میزنه و این میتونه به مرور اثر خودش رو بذاره و باعث گفتگوهایی بشه در جامعه. اما اینکه ما فکر بکنیم که اگر که تابو شکنی در فضای مجازی صورت میگیره و در توییتر صورت میگیره، مثلا اون تابو شکنی در تمام جامعه ایران صورت میگیره، این رو به هر حال میتونه یک تحلیل غلطی باشه و ما رو به بیراهه ببره. قطعا اثرگذار هست، ولی همونطور که عرض کردم یک حرکت لاک پشتی و خیلی آروم هستش که مداومتش هم اهمیت بسیار مهمی. چه کار باید کرد که بشه در داخل همین نوشته هایی که به حال تو رسانه های اجتماعی مثل توییتر، فیسبوک اینا هست، بحث هایی که درگیر میشه بتونه گسترده تر بشه و اینها کل که نمیشه گفت، ولی خب عام مردم بهشون آگاهی داده بشه؟ به نظر شما چه کار میشه کرد؟ مداومت به نظر من مهمترین کاریه که باید صورت بگیره و این که فقط در شرایطی که یک بحران اتفاق میفته در مورد اون گفتگو صورت نگیره. مثلا زمانی که قتل یک زن صورت میگیره مثل رومینا یا نمونه‌های دیگه‌ای که در همین امسال داشتیم، همزمان با این قتل ها همه رسانه‌های فارسی زبان میرن و روی این موضوع کار میکنن. اما در طول سال و در زمانی که حالا این مثلا یک خبری در مورد این موضوع وجود نداره، کمتر به مسائل تحلیلی حول و حوش این مسئله پرداخته میشه. من فکر میکنم که اگر که این بحث ها و این گفتگوها دائمی باشه و فقط بر اساس اخبار روز رسانه هایی که امکان این رو دارن در مورد این حرف بزنن، در مورد این مسائل گفتگو داشته باشن، فقط به واسطه اخبار روز نرن سراغش، قطعا اثرگذاری بیشتری داره. چون وقتی که برای یک اتفاقی که یک خبر روز هستش همه رسانه ها میرن، مثلا بحث سربریدن رومینا اتفاق میفته و همه رسانه های فارسی زبان و شبکه های اجتماعی و رادیوها و تلویزیون ها شما میبینید که دارن روی موضوع کار میکنن. وقتی که خبر دیگه به هر حال انقدر ما اخبار تأسف‌بار هر روز داریم، یک خبر دیگه میاد و باعث میشه که کمتر به اون موضوع قبلی پرداخته بشه.
و در واقع فقط به عنوان اخبار روز و تحلیل‌های شاید گاهی دم دستی و سطحی به مسائل پرداخته میشه. اما اگر که جدای از اخبار روز ما سعی کنیم مسائل رو تحلیل بکنیم، یک کم توی کنه مسائل بریم، به سنت‌ها، باورهای غلط و یا قوانینی که در جمهوری اسلامی وجود داره بپردازیم، این میتونه اثر بیشتری داشته باشه. مثل در واقع اون قطره‌ای هستش که همینجوری داره روی یه سنگی میچکه و اگر که در کوتاه مدت نگاه بکنید اثری نداره، اما همون قطره‌های ریز در بلند مدت میتونه سنگ رو هم سوراخ بکنه و در واقع مقابله کردن و مقاومت در برابر سنت‌ها، باورها و قوانین غلط این اون قطره است که باید مداومت درش وجود داشته باشه و صرفاً به خاطر اخبار روز رسانه ها که حالا به هر حال میدونم محدودیت هایی هم قطعا دارن همه رسانه ها، ولی فقط به واسطه اخبار روز نرن روی موضوع خشونت مثلا کار بکنن. اون هم خشونت که میبینیم هر روز به اشکال مختلف، با همونجوری که شما فرمودید با این ویدئوی جدیدی ما با یک شکل جدیدی از خشونت در جامعه ایران مواجه میشیم. این بحث ها اگر یکم بحث های جدی تری باشه و فقط بر اساس اخبار روز نباشه، من فکر میکنم در بلند مدت اثر بسیار ماندگارتری خواهد داشت. و چقدر مسئولیت های شخصی، یعنی به هر حال کسانی که فعال هستند در شبکه‌های اجتماعی، رادیو، تلویزیون های خارج از کشور رو گوش میدن، اینا میتونن تاثیر بگذارن، یعنی صحبت کنن با خود اطرافیانشون و اون آگاهی ها رو برسونن. این مسئولیت هم بسیار مهم هست که یعنی بفکرم افراد نباید نادیده بگیرن، با اطرافیان صحبت بکنن. حالا داخل اتوبوس در ایران هست، در محل کارشون هست، در اجتماع خانوادگیشون هست که جمع میشن. بکنم اینها هم خیلی تاثیرگذار باشه، چون زمانی که ما میبینیم مثلا یک کسی رو دستگیر کردن و دارن به حال باهاش با ضرب و شتم و خیلی مثل همین وقایعی که چند روز اخیر ما دیدیم در ویدیوها و مردم داشتن میخندیدن و به حال همراهی میکردن، اینها رو که به اصطلاح بدونن که این عمل درستی نیست، باید باش مقابله باشه و آگاهی بدن این مسائل رو، میتونیم خیلی به اصطلاح جلوگیری بکنیم از مسائل بعدی و اینکه سرزنش نکنن که این شخص حقش بود، باید دستگیر میشد، باید اعدام میشد، باید این اعمال براش، مثل همین دختر آبادانی. خب این وقتی که این دو زن به این شدت دست و پاشو گرفتن و به حال به اون شکل خیلی فجیع در و داغونش کرده بودن این صورت دختر رو، هیچ عکس العملی ما ندیدیم که کسی بیاد از این دختر حمایت بکنه یا از اون شخصی که دستگیر شده حمایتی بشه. این هم به نظر من یه معضلی هستش که نداشتن آگاهی و اینکه مردم شاید نمیخوان شرکت بکنن. بله، خب به هر حال همونجوری که عرض کردم نداشتن آگاهی که حالا به هر حال نتیجه نبود رسانه آزاد و نبود آموزش درست هستش، میشه این وضعیتی که ما میبینیم در جامعه. اما مثلا در مورد اعدام وقتی که حالا کمپین های شکل میگیره یا صحبت هایی که میشه، بسیاری از مردم فکر میکنن که وقتی که ما میگیم مخالفت با اعدام، مسئله اینه که اون فرد مجازات نشه یا اینکه اون متهمینی که در خیابان گردانده میشن، وقتی ما میگیم این نباید همچین روشی باشون برخورد بشه، میگن که خب نه، پس اینا رو ول کنن برن تو برای خودشون دوباره ادامه بدن مثلا اون کارهای حالا اشرار بودن یا کارهایی که میکردن. این که ما توی این گفتگوها مرتب تاکید بر این بکنیم که ما به دنبال عدالتخانه هستیم، یعنی میخوایم عدالت اجرا بشه و مجازات مناسب اتفاق بیفته. اگر که کسی قرار بازداشت بشه، بله، اگر کسی کاری کرده برخلاف قوانین کاری کرده باید بازداشت بشه، اما روند بازداشت شدن، روند بازجویی، روند اینکه اون فرد محکوم بشه، اینها همه باید بر اساس پروتکل هایی که تو حقوق بشر اومده انجام بشه، نه اینکه یک کسی رو، یک متهمی رو ببرن توی خیابون و جلوی چشم دیگران اون رو شکنجه بکنن. خب این
قطعا خودش باعث ترویج خشونت میشه. یا مثلا یک کسی که اگه هر اتفاقی که افتاده و تحت هر شرایطی یک کسی کاری کرده که باید بازداشت بشه، خب طبیعتا در همه دنیا این اتفاق میفته. اما آیا پلیس این حق رو داره که در برابر چشم دیگران شروع کنه گاز فلفل زدن توی چشم کسی، یا اون رو مورد ضرب و شتم قرار بده، یا اون اتفاقی که آبادان میفته؟ خانم گلروز، سلام به شما. عرض فنی هستم. من یه کامنت یا یه به اصطلاح نظر داشتم، بعد یه سوال. این امکان الان هست که من این کامنت رو بدم، سوالم هم به شما مطرح کنم، یا مایل هستید ادامه بدید اون صحبتتون رو؟ نه خواهش میکنم، بفرمایید. در رابطه با شرایط جامعه ایران، من فقط اول اینجوری بگم که من بیش از 35-6 سال از ایران دورم. تماس من با جامعه خودم توسط مطبوعات و افرادی که آدم ملاقات میکنه، یعنی اون تحلیلی که من از جامعه ایران دارم تحلیل دست دوم، بعضی وقتا دست سومه. تا اونجایی که من میدونم میشه جامعه ایران رو، به خصوص مردم ایران و نهادهای احتمالاً مدنی رو به 3 قسمت تقسیم کرد. یه قسمتی از مردم از حکومت پشتیبانی میکنن به دلایل گوناگون، یا در استخدام اونجا هستن، یا اساساً باورهای مذهبی دارن، همون باوری حکومت داره. پاره اینو تا 30%، 32%، 27-8% ارزیابی میکنن. یه تعدادی هستن مخالف این نظام و این جمهوری و به طور مشخص مجموعه اون حرکت‌های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی که در جامعه هستن. این رقم رو بین 30 و چند درصد در نظر میگیرن و خب طبیعتاً یعنی یک گروه میانه‌ای هم وجود داره که معمولاً آرنت یا کسای دیگه از اون گروه ساکت عنوان میکنه، یعنی دقیقاً چیزی ندارن، نقش جدی ندارن، بعضی وقتا با این ور یا بعضی وقتا با اون ور هستن. با توجه به نقش بسیار ضعیف جامعه مدنی و با توجه به اینی که ما در ایران بازار آزاد نداریم، اقتصادی نداریم که اقتصاد لیبرالی باشه، بلکه بخش اعظم اقتصاد توسط دولت اداره میشه، و با توجه به اون صحبتایی که شما کردید و من گوش میکردم، خب اگر جامعه مدنی و مردم رو بری بدونیم یا در حقیقت بگیم که تنها دولت هستن، من کاملا با صحبت شما موافقم. مسئولیت اداری جامعه با حکومت دولت است و طبیعی هست که مجازات و جرم هم در اونجا هست. شما چگونه اینو میبینین؟ یعنی مردم ما نمیتونیم از زیر ضرب خارج بکنیم. من میبایست در مقابل ظلم و فشار و اعدام و خشونت در رابطه با زنان، خشونت در رابطه با بچه ها و جوانان عکس العمل نشون بدم. تا چه وقتی ما نمیتونیم، نباید عکس العمل نشون بدیم؟ شما اساسا تحلیلتون چیه از این وضعیت؟ یعنی نقش جامعه مدنی چقدر ضعیفه، چقدر قویه و چجوری باید باشه؟ و آیا ما میتونیم مردم از زیر ضرب در رابطه با این مسائل به اصطلاح زیر ضرب خارج بکنیم؟ حقوق بشر رو ما اگر اجرا نکنیم، خب طبیعی است که دیگرون هم اجرا نمیکنن. من متوجه فرمایش شما هستم، ولی این که ما بخوایم همه بار مسئولیت رو روی دوش مردم بذاریم، به نظر من یکم در واقع در حق مردم اجحاف کردیم و یک لطفی در حق حکومت کردیم. مثلا همین نمونه کرونا رو شما الان ببینید. بله، مردم ایران مسافرت میرن. من خودم مرتب باید به دوست و رفیق که حتی روزنامه‌نگار هستن، تحصیل کرده هستن، کنشگرهای مدنی هستن، باید بهشون تاکید بکنم که نرید مسافرت. هر کدومشون یه بهونه‌ای میارن. یکی میگه خانواده‌ام میخوام برم ببینم، یکی میگه 8 ماه از کرونا گذشته، ما تو این 8 ماه هیچ شمال نرفتیم، اولین بار داریم میریم و هزار و یک جور دلیل دیگه‌ای که میارن. خب شما اینجا میتونید بگید که مسئول 300 و خورده ای نفری که هر روز در 3 هفته گذشته مردن به خاطر کرونا مردم هستن. اما
اینجوری مسئولیت جمهوری اسلامی رو چه در برابر بحران اقتصادی که مردم بهش دچار هستن، یک بخشی از مردم مسافرت نمیرن، اونها مجبورن مسافرکشی بکنن و مجبورن کار بکنن، حتی مجبورن که از دل زباله ها غذای روزانه خودشون رو در بیارن. اون یک بخشیه. بخش دیگه برای مسافرت میرن. پس این حکومت اگر مسئول جان مردم نیستش، مسئول چه بخش دیگه ای از زندگی مردم میتونه باشه؟ مگه در کشورهای دیگه مرزها رو نبستن؟ من خودم وقتی که کرونا اومد توی ترکیه بودم و تازه به سوئد اومدم. در تمام اون مدت تمام راههای ورودی و خروجی به استانبول بسته شده بود، به خاطر اینکه استانبول شهر شلوغیه، شهر بزرگیه و بسیاری از مردم برای خیلی کارشون میان استانبول و بسیاری از مردم از شهرهای دیگه در استانبول زندگی میکنن. دقیقاً همون شرایطی که تهران داره که امروز میبینیم جزو قرمزترین مناطق هستش توی ایران. خب دولت اومد و بحث قرنطینه رو مطرح کرد و تمام جاده هایی رو که امکان رفت و آمد داشت و بس. جمهوری اسلامی میاد میگه که خب مردم مسافرت نرید، من لطفاً مسافرت نرید. مرتب وزیر بهداشت میاد صحبت میکنه، بقیه هم میاد صحبت میکنن که مسافرت نرید. خب وقتی که مسافرت، شما میگید مسافرت نرید، آیا راهکارش بسته شدن همه عوارضیان نیست؟ همین 2 روز گذشته 23 گزارشی نشون داد که رفته بودن توی عوارضی و داشتن از مردم گزارش میگرفتن که شما برای چی دارید میرید شمال، و مردم هم حالا هر کدوم هم یه چیزی میگفتن. آیا کاری که باید بکنه حکومت اینه که بره گزارش تهیه بکنه؟ من تلویزیون جمهوری اسلامی رو بخشی از حکومت میبینم، بره گزارش تهیه بکنه و تقصیر رو بندازه گردن مردم، یا نه از قوه قهریه استفاده بکنه و تمام راههای ورود و خروج به تهران رو ببنده؟ کسی حق نداره که بره مسافرت. اینجایی که من میگم مسئولیت رو نباید بر دوش مردم به طور کامل انداخت، به خاطر اینکه یک وظایفی هم برای دولت، اونم دولتی به بزرگی دولت جمهوری اسلامی، یعنی یک دولت همونجور که شما اشاره کردید هیچ بخشی نیستش که بخش آزاد باشه. تمام بخش‌های حکومت، در واقع چه اقتصاد، چه سیاست، چه فرهنگ، از واسهشون یه وزارتخونه وجود داره. یعنی شما کتابی بدون دخالت دولت تو ایران نمیتونید چاپ بکنید چون وزارت فرهنگ و ارشاد هست. نه خواننده‌ای میتونه کاری بکنه، نه کنسرتی میتونه برگزار بشه. میخوام بگم که یعنی از هنر تا سیاسی ترین مسئله کاملا تحت اشراف حکومت جمهوری اسلامی. حالا شما توی این وضعیت بخواید بگید که دولت نمیتونه از قوه قهریه‌اش استفاده بکنه و شهرها رو ببنده و ایزوله بکنه، اینجوری دقیقاً ادبیات جمهوری اسلامی رو داریم استفاده میکنیم که بله هر روز میاد و توی 23 و تو اخبار ساعت 2 تلویزیون شبکه یکش اعلام میکنه که مردم بدونید که تقصیر شما. و این خودش همونجوری که از دهه 60 شروع شده با صحبت آقای خمینی مبنی بر این که ما نیاز به نیروهای اطلاعاتی امنیتی 20 میلیونی داریم و همه باید بیان خبرچینی هم دیگر رو بکنن و روندی که تا الان هم ادامه داره، یه جوری به جون هم انداختن مردمه. و اساساً این عدم اعتماد و این بی‌مهری بین مردم هم حتی من فکر میکنم نتیجه رفتاریه که حکومت جمهوری اسلامی در این سالها انجام داده و اتفاقاً به هدف خودش رسیده، چون این بی‌اعتمادی میتونه باعث بشه که گروه‌هایی از مردم دور هم دیگه شکل نگیرن که بخوان جمهوری اسلامی رو تضعیف بکنن. این بی‌اعتمادی نهایتش میشه ناامیدی مردم از تغییر، اون چیزی که امروز میبینیم در جامعه ایران وجود داره. این ناامیدی نتیجهش میشه خشم عمومی، چیزی که میبینیم امروز در جامعه ایران وجود داره. و به خاطر همین من فکر میکنم که نه اینکه مردم به طور کلی هیچ نقشی ندارن، قطعا اعتراضات هم بخشی از همون فعالیت‌هایی که مردم میکنن که همین پارسال همین روزها یک اعتراض خیلی جدی در ایران شکل گرفت و خاطرتون هستش که با چه برخورد خشونت‌آمیزی با مردم برخورد شد. این بخشی از حافظه شفاهی مردمه و چطور میتونن به راحتی فراموش بکنن اون فشار روانی رو که بهشون اومده در آبان 98 و دوباره بخوان این اعتراض رو بکنن. نکته دیگه که اشاره کردید بحث جامعه مدنیه. من این رو کاملا قبول دارم. خودم 15 سال بخشی از بدنه جامعه مدنی بودم، در 10ها NGO و سازمان مردم نهاد و انجمن فعالیت کردم و کار کردم و در نهایت با همه تلاشی که کردم مجبور شدم ایران رو ترک کنم به خاطر همون کارهایی که در بخشی از جامعه مدنی انجام میدادم. هیچ NGOی دیگه الان اجازه ثبت پیدا نمیکنه.
شما 5 سال پیش 6 سال پیش دقیقا تو همچین روزهایی وقتی اولین اخبار اسید پاشی مطرح شده بود، من و مجموعه‌ای که داشتیم، NGO هایی که از زنان هنوز وجود داشت، مقابل مجلس تونستیم تجمع بکنیم. ولی الان یک همچین اتفاقی میفته، NGO دیگه وجود نداره. چرا وجود نداره؟ چون در طی 5 سال اخیر به مراتب فشار بر سازمان‌های مردم نهاد، چه انجمن‌ها چه حتی خیریه‌ها. شما انجمن امام علی رو می‌بینید به عنوان خیریه که باهاش چه برخورد تندی صورت گرفته و همه اینها قدرت و بازوهای جامعه مدنی رو گرفته. روزنامه‌نگاری که نه تنها دیگه تو روزنامه نمیتونه انتقادی بکنه، بلکه حتی در توییتر هم یک توییت بکنه یا یک استوری در اینستاگرام بذاره احضار میشه. این فشار واقعا قابل مقایسه با 5 سال پیش نیستش که حداقل میگم که من خودم توی همین جامعه مدنی داشتم تلاش میکردم و حداقل امیدهایی وجود داشت. امروز واقعا اون دیگه اون امیدواریه وجود نداره و همونجور که مریم جون اشاره کردن، مثلا بحث در خیابانها، در اتوبوس‌ها، جامعه‌ای که شنبه همین هفته گوشت درش 120 تومن بوده و دیروز 160,000 تومن و در طی 48 ساعت 40,000 تومن رفته روش، گفتگویی که در اتوبوس میکنه و در تاکسی میکنه در مورد گرون شدن ماست و گوشت یا در مورد دلایل افزایش خشونت در جامعه یا مثلا دغدغه‌ای که من و شما داریم به عنوان اینکه باید اعدام در قوانین جمهوری اسلامی لغو بشه. ممنونم. اینها همه چیزاییه که آدم رو به نگرانتر میکنه نسبت به شرایط، ولی متاسفانه واقعیت‌هاییه که نمیشه ازش غافل شد. ممنونم. من هدفم این نبود که شما رو زیر علامت سوال ببرم. من با بخش جدی صحبتات موافقم، با اون جایی که یعنی مخالفتی ندارم، احتیاج به بحث و گفتگو داریم. من فکر کردم که اگه آمادگی داشته باشین با هم 1 یا 2 جلسه دیگه هم باشیم، به نظر من خیلی اهمیت داره در رابطه با هم موضوع زنان و اون به اصطلاح وضعیتی که عموما در جامعه وجود داره، نقش جامعه مدنی، احتمالاً موارد دیگه در رابطه با نویسندگان، هنرمندان، اینها، با توجه به اینی که شما جزو کسایی هستید که شاید جدیداً از ایران خارج شدید و با توجه به صحبتاتون اطلاعاتی رو داشته باشین. اگر آمادگی داشته باشین با همکارم خانم افشاری با هم توافق بکنین. از طرف رادیو مشکلی نداریم، ما اینو تصویب کردیم، با هم صحبت کردیم و من خوشحال میشم که یک صحبت، یعنی اون صحبتایی کردیم، بعد یه دیالوگی با 4 نفر ما داشته باشیم. الانم فکر میکنم یه چند دقیقه فرصت هست که شما و خانم افشاری جنبست بکنین صحبتاتونو. خوشحال شدم از این که در رادیو هستید و با شما صحبت کردیم. خانم شاد باشید. زنده باشین. زنده باشین. لطف دارید. من اصلا فکر نمی کنم که گفتگو کردن، حتی اگر که تندترین انتقادها درش باشه و سوال توش باشه، زیر سوال بردن هستش و اتفاقا فکر میکنم یک انتقادی که به ما به عنوان کسانی که خودمون رو بخشی از به هر حال افرادی که توی هر حوزه‌ای چه سیاسی چه فرهنگی و چه اجتماعی در مورد ایران فعالیت میکنیم، خودمون رو بخشی از این پازل دموکراسی خواهی میدونیم، گاهی تفاوت بین سوال پرسیدن و انتقاد کردن رو با زیر سوال بردن متوجه نمیشیم و من فکر میکنم، من خودم به شخصه هیچ وقت در برابر هیچ سوالی احساس نمیکنم زیر سوال رفتم. همیشه تشنه اینم گفتگو بشه و در مورد مسائل بحث بشه و صحبت بشه و خیلی هم خوشحال شدم که سوالی کردید که باعث شدید که یک چیزهایی که حتی در ذهن من هست و قرارم نبود اصلا در مورد صحبت بشه به ذهنم رسید که در موردش گفتگو بکنیم. ممنون از سوال. موافقم با شما. خیلی متشکرم. میدونم که شما یک گفتگوی دیگری دارید و وقتتون رو بیش از این نمیگیرم. خانم گلروی عزیز، امیدوارم هفته آینده وقت داشته باشید و درباره این مسائل بیشتر صحبت کنیم، چون سوالهای منم موند و خیلی تشکر از این که به ما وقت دادید و در برنامه بودید. خواهش میکنم. زنده باشید. ممنون از دعوتتون.
عزیزان شنونده، ما گفتگو کردیم با خانم مهدیه گلو، فعال سیاسی و از دانشجویان سابق دانشکده علامه طباطبایی که ستاره‌دار بودن و یکی از دانشجویان بسیار فعال و کوشا هم در حوزه زنان و هم در حوزه دانشجویی. سپاسگزار از شما.